سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی با شما هستم. ما دوره طراحی پلن معاملاتی قبل‌تر از این دوره دوره کامل در خصوص آموزش کامل بازارهای مختلف خدمتتون ارائه شده که میتونید برید و تماشا بکنید. دوره رایگان جامع بازار کریپتوکارنسی و دوره آموزش جامع بازار فارکس رو در کانال یوتیوب هستش. آموزش کامل پلتفرم تریدینگ ویو هم خدمتتون ارائه شده. این دوره من خیلی از اصطلاحات رو توضیح نمیدم، به خاطر اینکه فرضم بر این هستش که کسی که این دوره رو داره میبینه حتما اون 3 دوره کامل رو دیده، به خاطر اینکه خیلی از توضیحات، خیلی از اصطلاحات در اون 3 پلیلیست توضیح داده شده. یک قدم جلوتر میخوایم بریم تا نزدیک بشیم به معامله گری. باید توضیح بدم در خصوص دوره که نزدیک به 5 سال این دوره در آموزشگاه‌های مختلف تدریس شده توسط من و من سعی کردم هر دوره‌ای که برگزار میکنم یک قدم این دوره رو ارتقا بدم و یک پله این دوره ارتقا پیدا بکنه و قبلتر از اینکه دوره بخواد شروع بکنه اگر نکته‌ای و اگر نقصانی توی دوره هستش همین ابتدا پوزش میطلبم. امیدوارم که این دوره بتونه برای شما مفید بشه. این دوره فرقی نمیکنه که شما تریدر مبتدی باشید یا تریدر حرفه‌ای باشید، قطعا نکاتی داره که برای هر فردی میتونه مفید باشه. نکته‌ای که وجود داره این هستش که شما بایستی بدونید که اگر بخواید تبدیل بشید به یک معامله‌گر خردمند، اگر بخواید تبدیل بشید به یک تریدر سودده، حتما نیاز دارید که یک پلن معاملاتی داشته باشید. توی این دوره هم من خدمتتون هستم تا ملزومات طراحی پلن معاملاتی رو خدمتتون بگم. پس برای اینکه بخواید به یک تریدر خردمند تبدیل بشید نیاز دارید که یک پلن معاملاتی داشته باشید. ولی نکته‌ای که وجود داره، به سود رسیدن توی ترید مهم نیست، این که بتونید این سود رو مستمر بسازید مهمه. خب خیلی مشخص و بدیهی هستش که شما اگر پلنی نداشته باشید و به صورت شانسی یا بداهه یا اینکه ذهنی ترید بکنید، قطع به یقین نمیتونید با آرایش منظمی سود بسازید و این میزان سود میتونه توی یک ماه خیلی زیاد باشه و میتونه توی یک ماه منفی باشه و هیچ کس دوست نداره وقتی یک شغلی رو انتخاب میکنه، یک حرفه‌ای رو انتخاب میکنه، این اتفاق براش بیفته. پس در ابتدا من دارم اهمیت پلن معاملاتی رو خدمتتون میگم که هیچ فرقی نداره که چه سبک معاملاتی کار میکنید، هیچ فرقی نداره که توی چه بازار معاملاتی کار میکنید، حتما نیاز دارید که یک پلن معاملاتی داشته باشید. چرا؟ چون بتونید این پلن رو آنالیز بکنید، المان‌هاش رو چک بکنید، میزان سوددهیش رو چک بکنید و هزاران دیتایی که در ادامه دوره خدمتتون میگم. اجازه بدید ابتدای دوره یک نکته‌ای بگم خدمتتون تا یه مقدار ذهنتون آرومتر بگیره که در ادامه چه اتفاقایی قراره بیفته. من طی این سالهایی که افتخار این رو داشتم با دانشجویان به صورت حضوری کار بکنم چندین پلن معاملاتی رو تست کردم و آنالیزشون کردم و به نتایج خوبی هم رسیدم. قصد دارم ارتقاء پلن معاملاتی رو توی این دوره توضیح بدم که چجوری میتونید از یک پلن معاملاتی با میزان سود ماهیانه مثلا 1% همون پلن رو ارتقا بدید به ماهیانه 5 یا 6% و حتی بیشتر. خب هر تریدری با هر سبک معاملاتی در ابتدا و شروع کار شاید سر به سر باشه یا سود خیلی ناچیزی بگیره، ولی باید بلد باشه که چجوری خودش رو آنالیز بکنه، چجوری پلن معاملاتیش رو آنالیز بکنه و این آنالیزی که کرده رو چجوری در پلن معاملاتی اعمال بکنه تا بتونه ارتقای سوددهی و بهبود پلن معاملاتی رو داشته باشه. نکته که وجود داره این هستش که شما پلن معاملاتیتون رو باید بنویسید و مدون باشه، به صورت دقیق هم باید این کار بکنید. من سعی میکنم
در ادامه یکی دو تا پلن معاملاتی رو خدمتتون ارائه بدم تا یک زمینه‌ای در ذهن شما شکل بگیره و در خصوصش حتما توضیح میدم که چجوری باید الماناش تعریف بشه. من در صحبتام اشاره کردم به این که پلن معاملاتی باید مدون و دقیق باشه. اجازه بدید که در مورد با این موضوع یک صحبتی بکنم که یعنی چی دقیق باشه و این دقت چقدر مورد نیاز هستش. ببینید هر جایی اگر شما شفاف صحبت نکنید در پلن معاملاتیتون میتونه توی اجرا برای شما دردسر بشه. به طور مثال من یک مثال خیلی ضعیف میزنم که فقط مطلب جا بیفته. اگر من بخوام در روند صعودی پوزیشن بای بگیرم و روند نزولی پوزیشن سل بگیرم، یک چیز خیلی کلی من خدمتتون گفتم. این روند صعودی که من در پلن خودم یادداشت کردم باید به صورت دیتیل توضیح داده بشه که منظور من چی هستش از روند صعودی. خب توی سبک‌های مختلف تعریف‌های خیلی زیادی وجود داره برای روند صعودی و من می‌بینم که شاید به اشتباه عزیزان دانشجو یا علاقه‌مند میان میگن که خب الان روند صعودیه، ولی مشخص نمی‌کنن که تو چه تایم فرمی مد نظرشون هستش، با چه تعریفی دارن میگن روند صعودی هستش و الی آخر. پس نکته‌ای که وجود داره انقدر باید واضح صحبت بکنید عین فرمول‌های ریاضی که مولا درز پلن شما نره. پس من دارم در ابتدای دوره خدمتتون میگم که پلنی که قرار هستش که طرح ریزی بکنیم هم باید نوشته بشه، هم این نوشتار باید به صورت دقیق باشه. یعنی اگر هر نقصانی توش باشه حتما شما توی اجرا به مشکل میخورید. شما اگر پلنتون هیچ مشکلی نداشته باشه رو حالت عادی تو اجرا به مشکل میخورید، یعنی چالش هایی توی اجرای پلنتون دارید و اگر این وسط نقصانی یا گنگ بودنی در پلن معاملاتی باشه دیگه اون پلن اجرا کردنش خیلی سخت میشه. چون مطلب مهمیه اجازه بدید یکی دو تا نکته بهتون بگم کاربردی که بیشتر متوجه منظور من بشید. خب ببینید من در خصوص نواحی عرضه تقاضا صحبت میکنم. من میگم که در نواحی ساپلای من میخوام بفروشم و در نواحی دیمند طبق پلن خودم میخوام بخرم. حالا این که با چه تریگری عرضم به حضورتون که اتفاق میفته اینو بذاریم کنارها، یعنی اون تریگر و اون ستاپ معاملاتی که من در نواحی تاییدیه میگیرم و وارد معامله میشم و چه حجمی وارد میشم همه اینا به کنار. من دارم قسمت کوچیکی از پلن رو مثال میزنم. این ناحیه های ساپلای دیمند باید تعریف بشن. ببینید شما وقتی میخواید یک رباتی رو بنویسید، وقتی میخواید از یک المانی استفاده بکنید قبلتر باید اون المان رو برای ربات تعریف بکنید. توی پلن معاملاتی هم دقیقاً همین جوریه. وقتی دارید توی پلن معاملاتیتون صحبت میکنید از اوردر بلاک، صحبت میکنید از نقدینگی، صحبت میکنید از اینکه ساپلای دیمند هستش، باید توضیح بدید. شاید این توضیح یه ساپلای دیمند منظورتون چیه یک صفحه طول بکشه، ولی باید این اتفاق بیفته. شما نیاز دارید که بعد از یک دوره زمانی، حالا میتونه هر هفته باشه یا هر ماه باشه، یک بار بشینید و پلنتون رو مرور بکنید تا چیزی از قلم نیفته. مطمئن باشید هر چقدر که با دقت برید جلو توی اجرا راحت ترید. پس وقتی من دارم توی پلن معاملاتیم از یک المانی یاد میکنم به نام المان ساپلای دیمند برای مشخص کردن نواحیم که در اون ناحیه بیام تریگرم رو بگیرم، باید بگم که ناحیه ساپلای یا ناحیه دیمند باید این نکات رو درش داشته باشه. باید نقدینگی داشته باشه، باید عدم اینگلف رو داشته باشه، بایستی جمع آوری سفارشات توی این نواحی اتفاق نیفتاده باشه و هزار نکته‌ای که فقط تعریف بکنه منظور من از ساپلای دیمند چی هستش.
و اگر به طور مثال ناحیه‌ای که من رسم کردم جمع‌آوری سفارشات و کلیر شدن اوردرها درش اتفاق افتاده باشه، من دیگه اون ناحیه رو به عنوان ناحیه ساپلای دیمند در پلن معاملاتی خودم استفاده نمی کنم. خواستم یه توضیح خدمتتون بگم که یه ذره باز بشه که قرار نیست گنگ صحبت بکنیم و قرار هستش که ریاضیات رو دخیل بکنیم، قرار هستش که پلن رو دقیق بکنیم تا بتونیم در اجرا کمتر باگ داشته باشیم. ببینید شما زمانی که میرید پشت چارت هزار استرس و هزار فشار روتون هست و اگر قرار باشه این وسط حالا یه مقدار گنگی هم در پلن معاملاتی وجود داشته باشه، توی اجرا اذیت میشید. صحبت کردم در مورد با مدون کردن، نوشتن و عرضم به حضورتون که دقت در توضیحات و توی این دوره هم حتما در خصوص المان‌های یک استراتژی و پلن معاملاتی در مورد با طراحی تریدینگ پلن خدمتتون ارائه میدم. یه نکته‌ای که در ادامه باید بهش اشاره بکنیم، ما پلن معاملاتی رو طراحی میکنیم و تموم میشه در آخر این دوره، ولی یه نکته‌ای که ابتدای دوره باید خدمتتون بگم، ما در کنار پلن معاملاتی یک پلنی داریم به نام پلن مدیریت سرمایه و این پلن مدیریت سرمایه خیلی مهمه. اگر از من بپرسن چقدر مهمه، میگم از پلن معاملاتی مهمتره پلن مدیریت سرمایه، که سعی میکنم در ادامه و در قسمت‌های جلوتر در خصوصش صحبت بکنم. ببینید من در ابتدای ویدیو گفتم که این دوره طراحی خودم هست، یعنی هیچ رفرنسی نداره و طبق تجربیاتی که خودم داشتم، آزمون خطاها، مشکلاتی که خودم بهش برخوردم، رفتم شرکت کردم توی دوره آقای سمسیدم و دیدم که بعد از اینکه به نام خدا رو میگه، میره وارد چارت میشه و شروع میکنه به توضیح دادن و من هیچی از المانایی که میگفت در ابتدا بلد نبودم. شرکت کردم در دوره آقای آلفونسو مورنو، آقای لنسپکس، آقای ارزم به حضورتون که حالا البروکس یه مقدار توضیح میداد در خصوص با جزئیات، ولی شما وقتی وارد یک دوره خوب میشید یا سبک معاملاتی رو میخواد یاد بگیرید، سبک آی سی تی، آقای مایکل یا هر فرد دیگه‌ای، معمولا در خصوص این موارد یا مثلا طراحی پلن معاملاتی یا طراحی پلن مدیریت سرمایه صحبت نمی‌کنن و به خاطر همین هستش که در ابتدا این دوره داره خدمتتون ارائه میشه. من صحبت کردم در خصوص با پلن مدیریت سرمایه که اهمیت بیشتری از پلن معاملاتی داره. ببینید اگر بخوام از اهمیتش بگم، حتما استیتمنت سیستمی که دارم در خصوصش صحبت میکنم رو ارائه میدم تا ببینید. من برای این که به خودم ثابت بشه که چقدر یک پلن مدیریت سرمایه میتونه قوی عمل بکنه، یک پلن معاملاتی ضررده، یعنی پلن معاملاتی که سودده نبود، یعنی من بعد از اینکه چندین بار تستش کردم متوجه شدم که واقعا به درد استفاده نمیخوره و اون سیستمی که دارم در موردش صحبت میکنم سیستم اندیکاتور بیس هم بوده، یعنی المان هایی که داخل سیستم معاملاتی بوده استفاده شده از اندیکاتورهای مختلف و سودده نبود. من اومدم با طرح‌ریزی یک پلن مدیریت سرمایه این پلن رو به یک پلن سودده تبدیل کردم. خب پلن‌های مدیریت سرمایه خیلی زیادی وجود داره که متاسفانه بدتریناشون ترند شدن. یعنی تا صحبت از مدیریت سرمایه میشه، اولین چیزی که به ذهن دانشجویان و عزیزان میرسه این هستش که ما میتونیم مارتینگل بکنیم و به نظر من یه مقدار این کار اشتباه هست و میتونه شما رو اذیت بکنه در بلند مدت. در کوتاه مدت حتما میتونید به سوددهی برسید، ولی در بلند مدت شما حتما ضررده خواهید بود. در مورد اینکه حالا چه کاری میشه کرد که
عرضم به حضورتون که توی پلن معاملاتی در کنارش یک سیستم پلن مدیریت سرمایه هم داشته باشیم. ببینید من چند تا مثال میزنم و به صورت جامع‌تر در آینده ویدیو کامل در خصوصش رکورد میکنم و انتشار میدم. ببینید ما چندین پلن و چندین دیدگاه بازی با ریسک و حجم داریم. ببینید شما میتونید یک نمودار درختی رو فرض بکنید که شما وقتی دارید ترید میکنید، اگر ترید قبلیتون سودده باشه و سودده بود، میتونید توی ترید جدیدتون مقدار خیلی کمی ریسک رو ببرید بالا و اگر ترید قبلیتون ترید ضرردهی بود میتونید مقداری ریسک رو کم بکنید. این که این کار درستی یا غلطه من کاری ندارم، دارم توضیح میدم که با این کارها ما میتونیم یک پلنی داشته باشیم، هیچ ربطی و هیچ ارتباطی هم شاید با پلن معاملاتی نداشته باشه، ولی با این آرایش ها، با بازی کردن با مقدار ریسک و مقدار سرمایه‌ای که داریم میتونیم یه سری کارها رو انجام بدیم. خب مارتینگل چی میگه؟ مارتینگل میگه که زمانی که در یک معامله و موقعیت ضرر میکنی، در موقعیت بعدی میتونی به صورت 2 برابر شما ریسک بکنی و الی آخر. اینجوری میشه که شما اگر توی 5 انتخاب پشت سر هم نتونی درست کار بکنی و نتونی درست ترید بکنی، میتونه منجر به ضررهای سنگین یا حتی کال شدن اکانت بشه. خب من در مارتینگل هم تجربه خیلی زیادی دارم و تجربه خوبی هم دارم و به این نتیجه رسیدم که به درد نمیخوره. یعنی اینکه بخوام با این سیستم معاملاتی و این سیستم مدیریت سرمایه کار بکنم، گذاشتمش کنار و در ابتدا هم میدونستم، یعنی یه ذره خواستم ببینم میشه کاریش کرد، دیدم نه و گذاشتمش کنار و کار نمیکنم. الان که خب دیگه مارتینگلی وجود نداره، پس من دارم چه سیستم مدیریت سرمایه رو انجام میدم. ببینید من اومدم از فرمول های آمار و احتمالات یک سری پلن هایی رو ساختم و احتمال رخداد رو زمانی که یک موقعیتی میتونه سودده باشه رو حساب کردم. یعنی شما وقتی که پلن معاملاتی داشته باشید و پلن سیستم ترید داشته باشید، میتونید وین ریتش رو در بیارید، میتونید آربارش رو در بیارید، المان‌های ریاضیش خروجی میده به شما و شما میتونید بگید که خب من در روز تعداد تریدم انقدره، یعنی پلن معاملاتی انقدر رو باید دقیق باشه که این المان‌ها رو به شما میده و جلوترم کامل بهتون توضیح میدم که این اتفاق میفته. و شما میتونید قبل از اینکه روز معاملاتیتون رو شروع بکنید بدونید که امروز قراره چند تا ترید بکنید. از این چند تا ترید احتمال اینکه به طور مثال ها بذارید عددی بگم، شما بعد از طراحی پلن معاملاتی میتونید بگید که من روزانه 10 تا ترید میکنم، یعنی این خروجی پلن شماست. یه پلن میتونه روزانه 3 تا داشته باشه، یه پلن میتونه هفتگی 2 تا داشته باشه، بستگی به پلن معاملاتیتون داره و تمام اینا قابل تغییر هستش. شما فرض بکنید که یک پلن معاملاتی روزانه 10 تا ترید میده و من قبل از اینکه روزمو شروع بکنم میدونم امروز قراره که 10 ترید رو انجام بدم و با المان وین ریت میتونید حدس بزنید احتمال این که از این 10 تا چند تاشون تارگت بشن چقدر هستش. و اگر مثلا سیستم معاملاتیتون وین ریت یه چیزی حدود مثلا 60% باشه، از 10 تا ترید شما 6 تاش قراره که سود بشه، 4 تاش قراره که ضرر بشه. شما همه این المان ها رو میدونید و حتی میدونید که اگر ضرر بکنید میزان هر ضررتون چند درصده و اگر سود بکنید بر اساس ریواردی که بازم سیستم معاملاتی داره میدونید که چه اتفاقی قرار بیفته. بر اساس تمام این دیتا و هزاران دیتا دیگه که در ادامه بهتون میگم، ما میایم یک پلنی طراحی میکنیم به نام پلن مدیریت سرمایه. من توی یکی از این پلن هام با استفاده از فرمول های آمار و احتمالات تونستم با ضریب خطای خیلی کمی
تشخیص بدم تریدهای سودده هم رو از تریدهای ضررده. ببین من در مورد با پلنم صحبت نمی کنم، دارم در مورد با بازی با المان و بازی با میزان آمار احتمالات و پلن مدیریت سرمایه صحبت میکنم. من با یک تکنیکی در یکی از پلنام اومدم شناسایی کردم که آقا اگر امروز قرار باشه که 3 تا ترید بکنم، احتمال اینکه ترید اولم سودده باشه چقدره، احتمال اینکه ترید اولم سودده باشه و ترید بعدی ضررده باشه، دومی ترید دیگه، چقدره، و احتمال اینکه من در ترید اولم شیر یا خط دیگه، یه فرمول هایی توی آمار احتمالات داشتیم که احتمال اینکه ترید اولتون یا پرتاب اول سکتون خط بیاد یا شیر بیاد چقدر، اینو با وین ریت آر به آر و تمام المان هایی که پلن معاملاتیتون داره قابل حساب هستش و میتونید حساب بکنید که احتمال اینکه در صورتی که پرتاب اولتون خط بیاد، پرتاب دومتون خط بیاد چند درصده، یا این که در پرتاب اول اگر خط بیاد و در پرتاب دوم بخواید شیر بیاد احتمالش چقدره، و همینجوری به صورت یک نمودار درختی میتونید آمار و احتمالاتش رو حساب بکنید. من با یه تکنیکی تونستم شناسایی بکنم احتمال رخداد تارگتم رو و اینکه پوزیشن من یا قراره تارگت بشه یا استاپ بخوره، و اومدم احتمالات رو حساب کردم که اگر من ترید سومم قراره که استاپ بخوره بر اساس وین ریت، میزان ریسکم رو میارم پایین و اون تریدی که قرار سودده باشه رو شناسایی کردم و میزان ریسکش رو کمی بردم بالاتر، و بعد از بررسی ها کاملا متوجه شدم که این دیدگاه پلن مدیریت سرمایه موفق بوده و تونسته پلن معاملاتی که ضررده بوده رو سودده بکنه. حتما بهتون نشون میدم استیتمنت و کارنامه معاملاتی که دارم در خصوصش صحبت میکنم و بیشتر در موردش صحبت میکنم. در ابتدا خواستم فقط مقدمه بگم که پلن معاملاتی خیلی مهمه، ولی از اون مهمتر طراحی پلن مدیریت سرمایه هستش که در ادامه خیلی بیشتر بهش رجوع میکنیم و بیشتر بهش توجه میکنیم. یه نکته که باید در ادامه خدمتتون بگم، ما تا الان در مورد با پلن معاملاتی مقدمه ریزی گفتیم، در مورد با پلن مدیریت سرمایه هم اشاره کردیم، ولی باید خدمتتون بگم که از این 2 تا نکته مهمتر اجرای شما هستش که من اگر بخوام تجربه خودم رو بگم طی حالا اتفاقاتی که دیدم، بیشترین مشکلی که عزیزان علاقه‌مند دارن توی این قسمته، یعنی این که شما با دیدن این دوره و این پلیلیست تا انتها احتمالاً بتونید یک پلن معاملاتی خوبی رو طراحی بکنید. حتما در خصوصش ویدیوهای زیادی میسازم و خودم هم چندین پلن معاملاتی رو ارائه میدم که بتونیم یاد بگیریم. عزیزان مشکلی ندارن در خصوص این، یعنی من تجربهش رو داشتم دیگه، خدمتتون گفتم که سالیان سال این دوره رو عرضم به حضورتون که ارائه کردم، آزمون خطا کردم و میدونم قراره چه اتفاق بیفته. توی پلن مدیریت سرمایه هم مشکلی نیست، بالاخره بچه‌ها خلاق هستن و افراد باسواد خیلی زیادن، افرادی که ذهنشون IQشون EQشون بالاست و میتونن از ترفندهای استفاده بکنن که به سود برسن روی کاغذ، ولی وقتی این میاد روی اجرا به مشکل میخورن و توی این دوره قراره در مورد با اجرا هم صحبت بکنیم و سخت هم میخوایم صحبت بکنیم. ببینید خیلی شنیدین که مثلا سبک ICT خوبه و آقای مایکل داره به طور مثال مثلا از این سبک درآمد کسب میکنه و سود کسب میکنه، ولی هزار نفری که، یا بهتر بگم که میلیون ها نفری که با سبک ICT آشنا شدن، نه این که نفهمن مطالب ICT چیه، ولی نمیتونن اون رو اجرا بکنن و به سوددهی نمیرسن. پس اینجا من دارم خدمتتون میگم که ما یکی از مشکلاتی که توی معامله گری داریم بحث اجرا هستش که یه سری اجراها مربوط به خودمون میشه، عواملی که مربوط به درون خودمونه، یه سری مشکلات مربوط به
بیرون خودمونه که قراره باز هم در این دوره در مورد با تک تک این موارد صحبت بکنیم. یه سری موارد هست دست ما نیست، مثل هفته‌ای که گذشت که متاسفانه توی ایران جنگی اتفاق افتاد بین ایران و اسرائیل و آمریکا که خب اینجا شما بهترین تریدر دنیا هم باشی نمیتونی کار بکنی. عواملی هستش که توی اجرا بیرونی هست و نمیذاره شما کارتون رو انجام بدی. البته که خبر خوب اینه که باز هم من قصد دارم و یکی از نیتایی که این دوره رو طراحی کردم این بوده که این قضیه رو پوشش بدم و حتی من در هفته‌ای که گذشت بخشی از کارام انجام نشد، ولی اتفاق خاصی توی یک سری از پلن هام نیفتاد و قراره این تکنیک ها رو توی این دوره یاد بگیریم و خدمتتون ارائه بدم. بحث احساسات، بحث اجرا خیلی بحث سختی، خیلی قسمت سختی هستش. شما توی پلن معاملاتیتون نوشتید که ساعت مثلا 7 صبح میای پای سیستم مثلا این حرکت ها رو هم انجام میدی و چارت رو آماده میکنی، تک تک کاری که باید بکنی مشخص هستش و مثلا یه جایی از پلن نوشتین که ما میایم و ترید اول رو با 0.1% اکانت ریسک میکنیم و انجام میدیم. حالا موقعی که اجرا میخواد اتفاق بیفته، حالا شما فرض بکنید که اون روز شما نبوده و نتونستید اون آرامش رو داشته باشید به هر دلیلی و با اولین استاپ لاسی که میخورید احساساتتون جریحه دار میشه و اتفاقی که میفته در ترید دوم اون اتفاقی میفته که نباید بیفته. هزاران مثال هم هستش که میتونم براتون بزنم و فکر میکنم خودتون بهتر از من میتونید حدس بزنید که چه اتفاقایی توی اجرا میفته. قراره پوشش بدیم هم بحث احساسات و اجرا رو، هم بحث پلن مدیریت سرمایه رو، هم بحث پلن معاملاتی رو و از همه مهمتر این حرفی که من ادعاش رو کردم که چجوری زمانی که حتی اینترنت قطعه، حتی جنگ، حتی ما برق نداریم، حتی هیچی وجود نداره، یک سری از معاملات من انجام میشه و قراره در مورد با تکنیک هایی صحبت بکنیم که چجوری بتونیم در ادامه این کارها رو انجام بدیم. خب قبل از اینکه بخوایم المان های تخصصی رو شروع بکنیم که اصلا نگران نباشید بهشون میپردازیم، چند تا توصیه هستش که خدمتتون باید بدم و بایستی بهتون یادآور بشم که حتما بعد از اینکه این دوره تموم شد دوباره یک بار دیگه ببینید، به خاطر اینکه دو تا برداشت مختلف میتونه اتفاق بیفته زمانی که شما به یک سری نکات رسیدین و زمانی که شاید الان درکی از این موضوعات ندارید. یعنی من پیش بینی کردم که جلوتر و 1 سال بعد 2 سال بعد چه اتفاقایی برای شما میفته یا شاید هم الان افتاده و این توصیه ها رو طبق تجربیاتی که دارم میخوام خدمتتون بگم. شاید این مطالبی که من نوشتم بر اساس تجربیاتی که به دست آوردم و چیزهایی که در دانشجوام دیدم نوشتم. اولین نکته‌ای که نوشتم، توصیه‌ای که میتونم خدمتتون ارائه بدم اینه که توی مسیر معامله‌گری اگر بهش علاقه دارید و بهش اعتقاد دارید بمونید. من اگر بخوام از رو متن بخونم و بعدش توضیح بدم، من نوشتم که شما می توانید تمام تخصص و توان خود را برای طراحی و نوشتن پلن معاملاتی متمرکز کنید. این مسیر میتونه هفته ها از شما زمان ببره و شما انرژی صرف بکنید بابت طراحی پلن، ولی فراموش نکنید که بعد از رسیدن به یک پلن منطقی در انتهای نتیجه گیری میبایست به طراحی خودتون اعتماد بکنید و ادامه مسیر رو صرف بکنید برای اجرا. دیده شده که معامله‌گران سردرگم و بی تجربه بعد از طراحی و حین اجرای پلن نه تنها به طرح خود معتقد نیستند، بلکه بارها تغییراتی ایجاد میکنن که باعث سردرگمی و پیچیدگی بیشتر و دور شدن از مسیر معاملاتیشون میشه. تا اینجا رو بذارید توضیح بدم منظورم چیه. ببینید هنوز دوره شروع نشده و من دارم مقدمه ای از
مطالبی که میگم که شاید در ادامه شما بهش بر بخورید و مشکلاتی که میتونه پیش بیاد. ببینید یه نکته ای وجود داره، بذارید اصلا من این ویدیو رو در اینجا و توضیح دادم به این نکته تموم بکنم. ما سبک‌های معاملاتی خیلی زیادی رو داریم، خیلی زیاده. سبک والیوم، سبک ارزم به حضورتون که ICT، اسمارت مانی، فانتوم، RTM، کلاسیک، نمیدونم هارمونیک، الیوت و خیلی سبک‌های دیگه. خب اولین سوالی که شاید برای همه پیش بیاد این هستش که کدوم از سبک‌ها بهتره. این یک. دو، فرد معامله‌گر و فردی که قصد داره توی این بازار کار بکنه بالاخره به یک سوالی میرسه، به خاطر مثلا اینکه از یک مدرس شاید خوشش بیاد یک سبکی رو انتخاب بکنه. ولی من تا دلتون بخواد دیدم که طرف 2 سال مثلا دارم میگم با سبک آقای لنس بکس داشته کار میکرده، 2 سال یا 3 سال، بعد میاد میگه که خب بازار دیگه به سبک آقای لنس بکس جواب نمیده و تاریخ انقضاش گذشته و دیگه کار نمیکنه و میره سراغ سبکای جدید. یا اینکه یک فردی داشته با اندیکاتور کار میکرده و میاد بعد از اینکه به سوددهی میرسه، ببینید الان که دارم این صحبت ها رو میکنم احتمالاً اگر معامله گر باشید یه سری چیزا تو ذهنتون داره جرقه میخوره که آره من در یک بازه زمانی که اول کارم شروع کردم سود میگرفتم ولی بعدش دیگه نتونستم سود بگیرم. دقیقاً این نکته هستش که من خدمتتون بگم. عزیزان شک میکنن، فکر میکنن که به اصطلاح مرغ همسایه قازه، احساس میکنن که یک مسابقه‌ای هستش که باید ببینن کدوم یک از این سبک‌ها بهتره. البته که ما در مورد با سبک‌های معاملاتی در این دوره در ویدیوهای آینده حتما صحبت میکنم، ولی به صورت کلی دارم توضیح میدم که خب شما یه آشنایی پیدا میکنید بین سبکایی که وجود داره. خب من همین کارو میکنم توی این دوره در خصوص با سبکایی که خودم یاد گرفتم، یه توضیحاتی میدم، نقاط قوت و نقاط ضعف رو، نظر شخصیم رو میگم. ولی منظور من در اینجا چیه؟ توصیه‌ای که اینجا نوشتم که در آینده بهش میرسید یا الان بهش رسیدید، این که مهم نیست که با چه ابزاری با چه سبکی دارید کار میکنید، مهم اینه که اگر دارید سود میگیرید همونو ادامه بدید و ارتقا بدید. اینو خیلی از عزیزان نمی کنن، یعنی به این نکته نمیرسن. من پارسال یه دوره خیلی خوبی پیش اومد، بهم پیشنهاد شد، دوره بین المللی بود که هزینه‌اش هم پرداخت کردم ولی شرکت نکردم به خاطر اینکه تو اون تایم داشتم روی پروژه کار میکردم از سبک معاملاتی و پلن معاملاتیم که احساس کردم اگر من بخوام این دوره رو شروع بکنم نویز میندازه و کار من رو سخت میکنه. ببینید شما نمیتونید، یکی اینکه همزمان با چند تا سبک کار بکنید، نویز میندازه و نمیتونید خروجی بگیرید، حس بدی بهتون دست میده به خاطر اینکه نه متوجه مطالبی میشید که توی سبک A تون دارید یاد میگیرید، نه متوجه مطالبی میشید که توی سبک B تون یاد میگیرید. و خیلی حرف هست که بخوام بزنم ولی میخوام یه ذره روون صحبت بکنم و درد دلی بگم که دوچارش نشید و میخوام تلاش بکنم بهتون این حس رو و این دانش رو انتقال بدم که فقط کافیه طبق یک پلنی که نوشتید و براش زحمت کشیدید اگر سودده بود اون رو اجرا بکنید و چشمتون رو روی همه چی ببندید. در ادامه میتونید خودتون رو ارتقا بدید ولی قرار نیست سال اولی که رفتید با سبک آقای لنس بکس دارید کار میکنید برید یه دفعه سراغ سبک دیگه‌ای. قرار نیستش که با پیشنهاد یکی از دوستاتون که من فلان کلاس رو شرکت کردم بیا برای اینکه تنها نرم تو هم پاشو بیا، همین تو هم پاشو بیا میری توی محیط قرار میگیری و اون چیزی که داری ازش درآمد کسب میکنی بهش شک میکنی و احساس میکنی اون چیزی که داخل اون کلاس گفته میشه هم بهتره هم
قوی تره. باید پله به پله بری جلو. یکی از کارهایی که من انجام میدم و خدا رو شکر که از روز اول هم انجام میدادم، به خاطر اینکه اولین استادم استاد قابلی بود و این نکات رو به من گفت، این هستش که من سعی میکنم یک پلن معاملاتی و یک سبک رو یاد بگیرم. بعد از اینکه یاد گرفتم، پلنم رو نوشتم و همه کارش رو انجام دادم و حتی تو اجرا هم نویزی ایجاد نشد، برم سراغ سبک دیگه. و با این اتفاق من میتونم بعد از اینکه حالا برای هر سبک 1 سال یا 2 سال حداقل زمان گذاشتم، بتونم یه 2-3 تا سبک رو بگم که آقا من طی سالهای گذشته این 2-3 تا سبک رو بلدم و این 2-3 تا سبک رو در خصوصش تحقیق کردم، نمیگم بلدم، در خصوصش میدونم. پس اگر بخوام مطلب رو جمع بکنم، خواهشی که دارم ازتون، با یک فرد، با یک تاپیک، با یک رفرنس برید جلو. مطالب مقدماتی و عمومی مهم نیست. منظور من پلن معاملاتی هستش، منظور من سبک معاملاتی هست. و اگر یاد گرفتید اون سبک رو و به سوددهی رسیدید، دیگه کاری به چیزی نداشته باشید، سرتون رو بندازید پایین و فقط تمام تمرکز رو بذارید برای اجرا و ارتقا. و هیچ اشکالی نداره که اون دوره‌ای که ازش دارید کسب درآمد میکنید و 10 بار ببینید. من خودم انقدر ویدیوهای آقای ایف رو دیدم، کل خونه صداش رو میشناسن. من تو محل کارم که کار میکردم، صدای همه در آمده بود و به خاطر اینکه من توی 1 ساعتی که کارهای شرکت رو انجام میدادم و تموم میشد، میرفتم سراغ ویدیوهای آقای خاکستر و فکر میکنم بالای 20 بار من دوره آقای خاکستر رو دیدم، دوره عرضه و تقاضای آقای سعید خاکستر که دوره خیلی خوب بود. ببین انقدر میبینم، چون دارم ازش استفاده میکنم دیگه و هی خودم آپدیت میکردم و هر باری که دوره ها رو میدیدم یک مطلب جدیدی و یک نکته جدیدی برای خودم برمیداشتم. و وقتی شما یه دوره رو میبینی، میری اجرا میکنی، برمیگردی دوباره میبینی، چیزهایی رو متوجه میشی که قبلتر ندیده بودیش، چیزهایی رو میفهمی که قبلتر ازش گذشته بودی. و خیلی روشن هم صحبت میکنم که بهتره که یه دوره‌ای که ازش نتیجه گرفتی رو 1000 بار ببینی، اصلا مهم نیست. مهم اینه که از اون دوره داری سود میگیری. ولی اینکه یه دوره رو نصفه ببینی، مثلا بیای شروع بکنی یک سبکی رو نصفه تا وسطاش بری، بعد وسطاش نظرت رو یک سبک دیگه جلب بکنه و بری، مطمئنا نه از سبکی که شروع کردی نتیجه میگیری، نه از سبکی که رفتی سراغش نتیجه میگیری. پس پلنتون رو طبق دیتایی که حالا توی این دوره خدمتتون میگم طراحی بکنید و اگر سودده هست برید پول در بیارید و فقط به فکر ارتقایش باشید. در ادامه نوشتم که البته که با نوشتن ژورنال معاملاتی و بررسی هیستوری و ریپورت هایی که میگیرید و تاریخچه مناسب، با دلیل و منطق میتونید بعد از هر فصل معاملاتی اصلاحاتی روی سبک معاملاتیتون و اصلاحاتی در پلن معاملاتیتون انجام بدید تا ورژن بهتری داشته باشید. منظور من چیه؟ ببینید من دارم به این اشاره میکنم که شما میایید با چه سبکی رو بگیم، سبک ICT کار میکنید و 1 سال کار کردید، 3 ماه کار کردید، پلنتون رو نوشتید، پلنتون رو تغییر ندادید، ولی میایید هر ماه بر اساس ریپورتی که در ادامه دوره باز هم بهش اشاره میکنم که چجوری از پلن معاملاتی ریپورت بگیریم، آنالیزش میکنیم و حتی آنالیز کردن سیستم معاملاتی رو هم قرار من بهتون بگم که چجوریه و سعی میکنم 1-2 بار که خودم دارم پلن خودم رو آنالیز میکنم هم ویدیو بگیرم و بهتون توضیح بدم. ببینید من نمیگم سبک رو تغییر بدید، من میگم سبکی که هست رو ارتقا بدید. با چی؟ با ژورنال نویسی، با ریپورت گرفتن، با
اینکه شما اکانتتون رو وصل بکنید به سایت مای فیکس بوک، چون ریلیز بهتون میده، ریپورت بهتون میده، میتونید دیتاهایی بگیرید که تو حالت عادی نمیتونید بگیرید، میتونید بفهمید که درادانتون چقدره، میتونید بفهمید ضرر پشت سر همتون چقدره. این ریپورت ها رو میتونید هر ماه ثبت بکنید و بدونید که با تغییراتی که انجام دادید چه تأثیری تو میزان سوددهیتون اتفاق افتاده. اگر من دارم آیسیتی کار میکنم، تو بررسیام به این نتیجه میرسم که اگر من 1 ساعت زودتر بیام پای سیستم، 1 ساعت زودتر از سشن معاملاتیم بیام، یه حسیه دیگه، یه تغییر اصلاحیه که فکر میکنم انجامش بدم بهتره. احساس میکنم اگر 1 ساعت زودتر بیام میتونم نتیجه بهتری داشته باشم. این تغییر رو اعمال میکنم روی پلنم و ریپورت معاملاتی خودم رو با ماه گذشته یا طی 3 ماه مقایسه میکنم که توی 3 ماهی که من این کار کردم چه میزان تأثیری داشته و توی 3 ماهی قبلی که این اتفاق و رقم نزده بودم چه میزان سودی گرفته بودم. این تغییرات کوچیک باعث میشه شما پیچ های پلن معاملاتیتون رو سفت‌تر بکنید. یه مقدار این پلن به مرور زمان کالیبره میشه، اون چیزی میشه که شما دوست دارید. طی مدت هایی که شما دارید با این پلن زندگی میکنید متوجه یه سری قضایا میشید، متوجه میشید که ای دل غافل نکنه من به جای اینکه بیام پوند ترید بکنم برم طلا ترید بکنم بهتره. یا برای عزیزانی که دارن کریپتو کار میکنن شاید به ذهنتون برسه با همون پلن اگر بیاید روی بیت کوین کار بکنید شاید بهتره. میاید چی کار میکنید؟ به صورت موازی یه اکانت دیگه حالا دمو میزنید که فقط نتایج رو مقایسه بکنید که ببینید اگر من به جای مثلا یه ارز دومی که فکر میکنم بهتره ترید بکنم چقدر تأثیر میذاره تو سوددهی من. یا اگر دارم تو تایم فریم 15 دقیقه ترید میکنم و احساس میکنم که توی اجرا به خاطر فشاری که تایم فریم پایین داره روی من اذیت میشم، یه جرقه‌ای میخوره. با هم که تعارف نداریم که قرار نیستش که مسابقه ای اتفاق بیفته یا کسی برای کسی پشت بازو بگیره بگه سبک من بهتره، پلن من بهتره. راحت باشید، ببینید چه جوری خودتون میتونید بهترین استفاده رو بکنید. من اگر احساس میکنم تایم فریم پایین داره اذیتم میکنه، یه تایم فریم میام بالاتر توی همون پلن معاملاتی و این نتیجه اضافه کردن و بالا بردن تایم فریم رو توی هفته ها و ماه ها بررسی میکنم. اگر دیدم داره به دردم میخوره اصلاح میکنم. من چندین بار اشاره کردم به این موضوع که عوض کردن پلن رو باهاش موافق نیستم، ولی به شدت با اصلاح المان ها و کالیبره کردن و ارتقای پلن موافق هستم. در ادامه نوشتم که البته که این تغییرات میتواند این تغییرات در اکانت دمو جدیدی باید لحاظ بشه و در زمانی که از نظر ریاضی برتری داشت جایگزین بشه. منظور من اینه که نیایید هر تغییری که فکرش رو میکنید مستقیما وارد پلن معاملاتیتون بکنید. خب قطع به یقین این کار اشتباه هست. شما ابتدا باید در جای دیگه در پلن دیگه اون نظری که دارید رو اعمال بکنید و مقایسه بکنید. اگر بهتر بود، یعنی این تغییر باعث بهبود پلنتون شد، میتونید جایگزین بکنید. ولی از نظر ریاضی اگر دیدید باعث ضعفتون شده، عرضم به حضورتون که حق تغییر پلن بابت اون المان رو ندارید. خیلی کار داریم، قراره که توی این پلن به خیلی از نکات اشاره بکنیم و فکر میکنم برای اولین ویدیو مطالب خوبی گفته شد. امیدوارم که استفاده کرده باشید، امیدوارم که بتونم در طول دوره مطالبی رو بهتون انتقال بدم که براتون مفید باشه. پرسود و پربرکت باشین، روزتون بخیر.